کسی که زن داره و میره با زنای دیگه میگرده؟ یا اینجا فکر نمی کنم درکی از موقعیت داشته باشی. وقتی میگم پیش بابام نمیری یعنی نمیری. اگه حرفی هم بزنی همونجا طلاقت میدم، میذارم تو میرم، برای همیشه ترکت میکنم. فهمیدی؟ تصمیمش با خودته که حرف بزنی یا دهنتو بسته نگه داری. به خاطر اون؟ به خاطر دختری که هیچ رابطه‌ای باهاش نداری همسرتو ترک میکنی؟ آره ترکت میکنم. یه لحظه هم تردید نمیکنم. حالا تصمیم با توه. میخوای دهنتو جلوی اونا باز کنی یا دهنتو میبندی؟ سعید تو کی اومدی؟ همین الان رسیدم. پس چی کار میکنی؟ بیا داخل، همه منتظر تو هن. راه بیفت، زود باشین بیاین. بیا پسرم بشین اینجا. چرا اونجا وایسادی زهرا جان؟ بیا اینجا بشین. اینجا که نه زهرا جان، برو اونجا کنار سعید بشین. یاسر جان ازشون یه عکس بگیر، ببین چقدر به هم میاد. آره الان عکس میگیرم. شما دوتا دعواتون شده؟ چرا این برج زهرمار نشستین؟ یه لبخندی بزنین. خوب شد. راستی سنم کجاست؟ سنم تو اتاقشه. الان میرم صداش کنم. آره برو صداش کن.